سلام دوستان و همراهان عزیز نسل بهتر. در این برنامه آموزش یک گل کاغذی رو داریم. وسایل مورد نیازمون: کاغذ سبز به اندازه 30 در 5 سانتی متر برای ساقه گل هست، دوتا نوار 30 در 3 سانتی متری برای خود گل، یه دونه مستطیل 3 در 7 سانتی متر برای برگ و مربع 5 در 5 سانتی متر برای کاسبرگ احتیاج داریم. چسب و قیچی.
برای هر گل میتونید 1 یا 2 تا برگ در نظر بگیرید. به این صورت ما تعدادی گل درست میکنیم و در رنگ‌های متنوع میتونیم اونها رو با هم دسته کنیم.